دوستان سلام، به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. در آرشیو خاطرات مشاهیر معاصر کشور عزیزمون ایران، این بار نوبت میرسه به رضاشاه پهلوی. از امروز میخوایم یه سلسله خاطراتی در مورد رضاشاه پهلوی، مؤسس سلسله پهلوی در ایران بپردازیم. در این ویدیو به نگرش اصلی هیتلر و مردم آلمان نسبت به رضاشاه و فرهنگ ایرانی خواهیم پرداخت. خاطرات ما کاملا مستنده و بر اساس اسناد تاریخیه. این خاطره از نوشته مکتوب چاپ شده در سال 1355 در تهران، نوشته محسن رئیس انتخاب شده. محسن رئیس متولد 1275 که تحصیلات عالی در رشته حقوق سیاسی داشته. در دوران خدماتش در حکومت رضاشاه، رئیس اداره اطلاعات و مطبوعات وزارت خارجه بوده. ریاست برخی از ادارات وزارت خارجه، استاندار استانهای دوم، پنجم، ششم و هشتم، وزیر مختار ایران در برلین، بخارست، آمستردام، پاریس و سفیر ایران در لندن بوده. اسم این ویدیو رابطه رضاشاه، هیتلر و فرهنگ ایرانی. محسن رئیس میگه اولین مأموریت مستقلی که با افتخار به اون نائل شدم تو سالهای نزدیک قبل از شروع جنگ دوم جهانی بود که رضاشاه امر فرمودن به سفارت شاهنشاهی در برلین که پست بسیار حساس و بزرگی بود برم. برای کسب اجازه مرخصی به حضور شاهنشاه نائل شدم. فرمودن به کشوری میرید که در علوم و فنون پیشرفت‌های قابل توجهی داره. ما در اونجا عده قابل توجهی دانشجو داریم. مخصوصا انتظار دارم توجه کامل به کار دانشجویان داشته باشید و مراقب باشید که اونها همه تلاششون رو در کسب اطلاعات و معلومات بکنن و مخصوصا با اطلاعات و معلومات فنی و سرشار به کشور مراجعه کنند تا بتونن به اقدامی که در راه پیشرفت کشور شده کمک کنند. در اون موقع هیتلر رئیس کشور آلمان بود و حزب نازی در اون دوران قدرت داشت. برای تسلیم استوارنامه خودم به حضور هیتلر رسیدم. در شرفیابی مامورین خارجی برای تسلیم استوارنامه تو اون موقع رسم این بود که اظهارات اولیه مامور خارجی قبل از تصویر استوارنامه به زبان مادری باشه و بعد رئیس کشور آلمان به زبان آلمانی پاسخ بده. و چنانچه مطلب دیگه‌ای به میون بیاد، در صورت آشنا نبودن مامور به زبان آلمانی، مکالمه به وسیله مترجم صورت بگیره. بنده برای تسلیم استوارنامه به تالار مخصوص راهنمایی شدم. در اونجا هیتلر در وسط تالار ایستاده بود و در دو طرفش وزیر امور خارجه و آجودانهای کشوری و لشکری و اشمیت مترجم مخصوص هیتلر قرار داشتند. بنا به دستور به زبان فارسی صحبت کردم و نامه اعلیحضرت رضاشاه کبیر رو تبلیغ کردم. هیتلر به زبان آلمانی پاسخ داد و چون غیر از زبان آلمانی به زبان دیگه‌ای تکلم نمی‌کرد و اصولاً به زبان دیگه‌ای آشنا نبود، خطاب به مترجم خودش گفت: از سفیر بپرسید حال شاهنشاه ایران چطور است؟ و گفت اطلاعاتی که میرسه در کشور آریایی شما گام‌های سریع و مثبتی در راه ترقی و تعالی برداشته میشه و مخصوصاً برای ایجاد صنایع اقدامات دامنه‌داری صورت گرفته و میگیره که قابل توجه و دقته. قبل از اینکه مترجم سخنان اون رو ترجمه کنه، به وسیله احاطه به زبان آلمانی جواب دادم و گفتم به حمدالله مزاج شاهنشاه بزرگ ما در نهایت صحت و عافیت است و روز به روز اقدامات گرانبهایی در راه ترقی و تعالی ایران و ایجاد صنایع مفید می شود و سعی شاهنشاه ایران بر این است که از تجربیات و اطلاعات ممالک متمدن خاصه ممالک غرب اروپا استفاده بشه و به همین جهت دانشجویان زیادی برای کسب علم و صنعت به کشورهای آلمان و کشورهای دیگه اعزام شدند تا علوم جدید و مخصوصاً رشته‌های فنی رو فرا بگیرند تا بتونن نیات مترقیانه شاهنشاه رو در کشور ایران اجرا نمایند. صحبت به همینجا خاتمه شد و هیتلر مجددا خواست تا حامل درود ایشون به شاهنشاه ایران باشه. اعلیحضرت فقید اعتقاد زیادی به استفاده از تجربیات دول غرب داشتند و به همین مناسبت تعداد دانشجویان ایرانی در اروپا خاصه در آلمان رو به فزونی و افزایش می‌رفت. در تمام دانشکده‌های فنی و پزشکی دانشجویان ایرانی با شور و علاقه خاصی مشغول تحصیل بودند. و اگه جنگ جهانی دوم عمون میداد، تعداد قابل ملاحظه‌ای متخصص ایرانی برای صنایع نوبنیاد و کارهای مهم کشور از آلمان داشتیم. اون موقع مناسبات اقتصادی ایران و آلمان در نهایت رونق بود. عده زیادی تاجر و بازرگان ایرانی در هامبورگ تجارتخانه داشتند و معاملات بزرگی می‌کردند و معاملات اون روز با آلمان به صورت پایاپای انجام می‌گرفت. البته این وضع تا جنگ جهانی دوم ادامه داشت، ولی پیشامد جنگ باعث شد که رشته‌ها گسیخته بشه. این نکته قابل ذکره که قبل از جنگ جهانی دوم آلمان‌ها برای ادب و هنر ایران، خاصه فرهنگ باستانی ما ارزش زیادی قائل بودند.
و دانشمندان بزرگی که شهرت جهانی داشتن به طور دقیق به کار تحقیق و مطالعه آثار باستانی و تاریخ و فرهنگ و ادب ایران می‌پرداختند. و انجمنهایی به اسم حافظ و خیام و امثال این در شهرهای مختلف آلمان فعالیت می‌کرد. در ادامه این خاطره محسن رئیس سفیر سابق ایران در برلین میگه فراموش نمی‌کنم روزی که یکی از همین دانشمندای آلمانی که دکتر ولف نام داشت و از اساتید بزرگ زبان اوستا و باستانی ایران بود، به دفتر سفارت اومد و 3 جلد کتاب قطور به اسم فرهنگ لغات شاهنامه فردوسی روی میز من گذاشت. این دانشمند بزرگ مردی لاغرندام، بدحال و ژنده‌پوش بود و ظاهری متأثر کننده داشت. اون در نهایت بیچیزی سالهای متمادی برای تنظیم این کتاب وقت صرف کرده بود و تونسته بود کتابی عرضه کنه که نزد ارباب فضیلت منتهای ارزش رو داشت. چه در این کتاب یکایک لغات شاهنامه با معانی مختلف و ریشه زبانی هر کدام با حوصله خاصی ارائه شده. اون روز دکتر ولف 3 جلد از کتاب خودش رو در اختیار من گذاشت. تا یک جلد مزین اون رو به پیشگاه شاهنشاه ایران تقدیم کنم. جلد دوم مرحوم فروغی نخست وزیر وقت تعلق داشت و جلد سوم برای کتابخانه سفارت ایران. به فوریت کتاب رو به حضور شاهنشاه رضاشاه فقید تقدیم کردم و برای نخست وزیر ایران میز فرستادم. در ملاقات با دکتر ولف من ظاهر حال اون رو همونطور که گفتم بی نهایت آشفته بود و به علت اینکه یهودی بود آلمان نازی به اون امکان فعالیت نمیداد و در حقیقت نه برای اون مجال تدریس وجود داشت و نه مجال زندگی. با اطلاعی که از نیات بلند شاهنشاه کبیر داشتم به این دانشمند ژنده‌پوش که در منتهای سیاه روزی و بیچیزی به سر می‌برد گفتم اگه دانشگاه ایران از شما برای تدریس اوستا و زبان قدیمی دعوت کنه آیا به ایران سفر خواهید کرد؟ جواب داد این مرحمت شاهنشاه ایران رو به روی چشم می‌گذارم و به فوریت عازم ایران میشم. بلافاصله مطالب رو به اطلاع وزارت خارجه رسوندم تا به عرض پیشگاه مبارک برسونه. به فاصله کمی از ایران خبر رسید که به دستور شاهنشاه کرسی مخصوصی برای دکتر ولف در دانشگاه تهران با حقوق مکفی آماده است. بعد لازم مسکن هم تسهیلات لازم رو فراهم کردند و میتونه فوراً به ایران سفر کنه. و بدون درنگ دبیر اول سفارت رو برای تبلیغ عنایت و مرحمت شاهنشاه به منزل دکتر ولف فرستادم. بعد از 2-3 ساعت دبیر با قیافه اندوهگین وارد شد و گفت منو به اتاقی محقر که تو زیرزمینی مرطوب قرار داشت راهنمایی کردند. در اونجا با نهایت تأسف و تأثر دیدم که اون دانشمند تو بستر بیماریه. وقتی دستور شاهنشاه رو ابلاغ کردم، اشک در چشمای اون دانشمند بزرگ حلقه زد و با غم و اندوه گفت کاش میتونستم این معارف پروری شاهنشاه بزرگ ایران رو با خدمت صادقانه خودم تو دانشگاه تهران جبران کنم و در مقام سپاسگزاری بر بیام. ولی حال من طوریه که تصور نمی‌کنم از این بستر بیرون بیام و خوب میدونم که چند صباحی پیش به پایان عمر خودم نمونده و متاسفانه چندی بعد هم خبر درگذشت اون رو شنیدم. و دانشمند یک کتاب ارزشمندش فرهنگ لغات شاهنامه فردوسی الان مورد استفاده علما و دانشمندان ماست. در بدترین شرایط رخت از جهان بربست. دوستان در اینجا به پایان این ویدیو خاطره میرسیم. امیدواریم این خاطره رو پسندیده باشید. با انتشار این ویدیو و کامنتاتون ما رو برای ادامه کار دلگرم‌تر می‌کنید. تا ویدیوی بعدی شما رو خدای بزرگ می‌سپاریم. وقتتون بخیر و خدا نگهدار.